اصلا قوانین حکومت اسلامی ما نداریم. ما قوانین نماز خواندن داریم که شما اگر خواستید نماز صبح بخوانید، این نماز صبح چیه. قوانین طهارت داریم، شما اگر جنوب شدی یا مثلا حیض شدی شما چگونه غسل بکنید. قوانین که شما اگر میخواید زن بگیری چگونه نکاح بکنید، مهرش چه مقدار باید، اگر شما اینقدر مال پیدا کردی چقدر باید زکات بدی. قوانین را داریم، قوانین خمس را با داریم، قوانین را داریم. اگر شما میخواید طلاق بدی اینا را داریم. اما این که چه کسی حاکم باشد این اصلا بجز از این که امام معصوم علیه السلام امام باشه حاکم باشد در اسلام دیگر ما غیر از اون ما چیزی نمیدانیم از حکومت. و این که حکومت مثلا نخست وزیر دارد یا ندارد، رئیس جمهور دارد یا ندارد، شورا پارلمان دارد، اصلا ابدا این احکام این قوانین خیلی زیاد در حکومت که اینا درست که مجلس شورای اسلامی، مجلس خبرگان، نخبگان فلان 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 همگیش بدعت دین خدا. اینا از پیش خودشان یک چیزای درست کردن این را زدن به نام اسلام. این حکومت اسلام